خب یه سلام دوباره عرض میکنم خدمتون. امیدوارم که درس آشپزی ما رو یاد گرفته باشید. یه روز تعطیله و تصمیم گرفتم که یکی از غذاهایی که یه کابوس تو ایران آموزش بدم. خورش فسنجون. مادرم وقتی میخواد خورش فسنجون درست بکنه ساعت 6 صبح بلند میشد میرفت تو آشپزخونه، غذاش هم ساعت 2:30 بعد از ظهر آماده میشد. بعد هم خیلی دوستش داشتیم و میدیدیم که چقدر براش زحمت میکشه تا این غذا درست شه. ولی خب اگه تکنیک آشپزی رو کاملا رعایت بکنیم زمان زیادی برای درست کردن این غذا نمیکشه. نهایتا اگه شما بخواید جا بیفته تو 2 ساعت این اتفاق میفته. فسنجون که شهرهای مختلف با چیزهای مختلف درست میکنن، هر شهری فسنجون خودشو داره، ولی خب طعمی که تو همه جا مردم دوستش دارن مابین ترش و شیرینه، نه خیلی شیرین و نه خیلی ترش، بهش میگن ملس. حالا بهتون یاد میدم که چجوری مزه ملس بسازید، چیکار بکنید که لعابش خوب بشه، چیکار بکنید که رنگش خوب بشه و مهمتر از همه مورد مقبول همه واقع بشه، نه اینکه چون من یه غذا رو دوست دارم شیرینش کنم یا ترشش بکنم. هر کسی که این فسنجون رو خورده، این فسنجون رستورانی، یه فسنجون خوب در بیاره. حالا یه مطلب پیرامون گوشتش میخوام بگم. من از مرغ استفاده کردم. مرغ جزو گوشتاییه که سالمه و با خوردنش دچار هیچ مشکلی نمیشی. من هر وقت که کباب درست میکردم سعی میکردم یه سیخ ازش خودم بخورم و اینکه امتحانش میکردم که این گوشتش خوب شده یا بد شده. باورتون نمیشه مصرف روزانه این یه تیکه کباب کلسترول منو برد روی 7.5 که مثلا نرمالش باید 5 میشدش. ولی خب با یه رژیم غذایی مناسب دوباره اون کلسترول رو کنترلش کردم و اینکه خب امروز هم دارم راحت زندگی میکنم و همه چی میخورم. باید خیلی مراقب باشیم. ولی برای فسنجون بعضیا گوشت اردک استفاده میکنن، بعضیا گوشت بوقلمون استفاده میکنن، بعضیا گوشت پرنده های شکاری رو استفاده میکنن، این قازای وحشی رو. و اینکه خب همه اینا خوبه. اگه نظر منو بخوای فکر میکنم گوشت بوقلمون بهترین گوشت برای فسنجون. من خیلی هم خوردم. گوشت اردک هم خوبه. گوشتایی که زمان زیادی برای پختشون میبره باعث میشه که فسنجونشون بیشتر لعاب بندازه و اینکه خوشمزه تر بشه. اگه شما مثلا یه گوشت مرغ رو بیارید بذارید به اندازه گوشت بوقلمون بپزه، خب معلومه که به اون اندازه نمیشه. من با گوشت شترمرغ هم پختم، معرکه در اومد. گوشت شترمرغ زمان پختش دقیقاً عیناً گوشت معمولی میمونه و خیلی هم طول میکشه تا بپزه. خب حالا این چیزی که من دارم آموزش میدم میتونید برای 4 تا پرس خوب این غذا رو درست بکنید برای 4 نفر. و فسنجون هم بهتون میگم اگه درست کردید و زیاد بود میتونید بذارینش تو فریزر. من همیشه خودم زیاد درست میکنم و فریزش میکنم هر وقت که دوست دارم، چون غذاییه که زمان زیاد میبره تو فریزر میذارم. مواد اولیه‌اش رو بهتون میگم. من رب انار دارم. اندازه رب انار کمی بیشتر از یه لیوان برای 4 نفر. حالا برای من زده 250 میل. من تقریبا 1/4 اینو میخوام استفاده بکنم. بیایم سراغ گردو. من گردو رو آسیابش کردم. ببینید از جلو برام میگیری، ببینید بعد به این شکل در بیاد، عیناً پودر سوخاری بشه. اگه زیادم لهترش بکنید خوب نمیشه و زیادم درشتر باشه زیر دهن مزش بد میشه. من 3 تا قاشق شکر دارم. من از شکر قهوه‌ای استفاده کردم. اینم آلو بخاراییه. برای اینکه لعابش خوب بشه و طعمش ملس بشه یکی از تکنیک‌های خوب درست کردن فسنجون اینه که آلو بخارایی استفاده بکنید. تقریبا 750 گرم مرغ دارم و 2 تا پیاز دارم. این فیلمو من 4 سال پیش یا 5 سال پیش درستش کردم. اون موقع کیفیت دوربینم خیلی پایین بود و خیلی ها خواستن که من این فیلمو دوباره درست کنم. حالا برای خورد کردنش من بهتون یاد دادم که به چه صورت پیاز و نگینی درش بیارید، ولی این نگینی خیلی ریز میخوایم باشه. ببینید خب ببینید چقدر ریز شد. اندازه هاشو ببینید. نگینی خیلی ریز میخوایم اینو درش بیاریم. من
فقط یه دونش رو بهتون نشون دادم که به چه شکل بشه. اندازه نیگینی رو من بهتون گفتم چقدره، از اندازه استانداردش دقیقاً نصفش باشه. الان اندازه این پیازا رو از جلو شما ببینید، خیلی ریزه. هر چیز ریزتر و کوچیکتر باشه موقع پختنش خیلی بهتر میشه. حالا یه مطلب مهم در مورد گردو میخوام بهتون بگم. اینا قلقای جا افتادن یه دونه فسنجون خوبه. قبل اینکه اگه میخواید یه رنگ خوب بگیرید، یه روغن خوب بگیرید، یه لعاب خوب میخواید بگیرید از گردوتون، گردو رو باید یه تفت خیلی کوچیک توی یه مایتابه بدینش، ولی این حرارت خیلی باید کنترل شده باشه. اگه بسوزونینش بو میگیره، گردوتون رو باید دور بریزید. خیلی باید مراقب باشید که ظرفتون کمی داغ بشه تا گردوتون رو کمی تفت بدید، یه فسنجون خوب داشته باشید. من پای گاز بهتون نشون میدم که باید چیکار. ماهیتابه رو من گذاشتم داغ شد با یه حرارت کم، ببینید شعله‌اش زیاد نیستش. گذاشتم ماهیتابه‌ام داغ شد و گردو من بهش اضافه میکنم. گردو تازه زیاد خوب نی، ولی یه گردویی که یه چند ماه بمونه معرکه است برای درست کردن فسنجون. آشپزی به 2 دسته تقسیم میشه. یه قسمت بهش میگن سفره‌داری، یه قسمت هم بهش میگن تخته‌کاری. تو قسمت سفره‌کاری اول خورشتای ایرانیه و تو قسمت تخته‌کاری قسمت کباباست. حالا شاید یه چیز بهتون بگم باورتون نشه، همه فکر میکنن که من یه تخته‌کار خوبم، ولی من اول آشپزی رو با سفره‌داری یاد گرفتم. یه خورشپز بودم و بعد از خورشپزی اومدم تو کار تخته‌کاری. بابت خورشتایی که بهتون آموزش میدم خیالتون راحت باشه، حاصل سالها تجربه است و اینکه همیشه تو مقدار خیلی زیاد من این غذاها رو درست کردم. خب از زمانی که میریزید گردو رو، از زمانی که میریزید داخل مایتابه، نباید قاشق شما یا کفگیرتون نباید استاپ بکنه. اگه استاپ بکنه باعث میشه که یه قسمتی برشته بشه و سوخته بشه. ما فقط میخوایم تفتش بدیم تا یک مقداری این رنگش تغییر بکنه. حالا اگرم دوست نداشتید، تو حوصلتون نگنجید، این کارو نکنید، ولی باورتون نمیشه طعم فسنجون رو زمین تا آسمون این عوض میکنه. خب من این کارو میکنم دیگه، زیاد وقت دوربین رو نمیگیرم و اینم شما فکر نکنید که رنگش سیاه میشه به اون صورت، نه به اون شکل نمیشه، فقط یه مقداری رنگش تیره تر و دارک تر میشه. تقریبا یه 5 دقیقه این کارو بکنید با حرارت خوب مایتابه، شما گردوتون اون طعم خامیش از بین میره و آماده میشه برای روغن انداختن و لعاب انداختن. خب حالا قسمت بعدی رو براتون میگیرم که باید چیکار. خب من فقط توی مواد اولیه یادم رفت که آب لیمو رو بگم. آب لیمو هم میخوایم به اندازه 1 قاشق غذاخوری برای ملس شدنش توش بریزیم. اگه خواستید لیمو تازه هم استفاده کنید میتونید. خب میایم سراغ خورد کردنش. چیزی که قشنگ میشه رو من بهتون میگم. سینه رو وسط 2 قسمتش میکنیم و اینا رو هم به اندازه 3 انگشت میبریم. اگه بخوایم کوچیک‌تر ببریم، ببینید 3 انگشت اینجوری ضخامتشه و 3 انگشت هم اینجوری. به اندازه 3 انگشت تیکه هاشو میبریم، چون اگه نازک باشه قراره این بجوشه. تقریبا 1 ساعت از همدیگه وا میره و دفرمه میشه. خب اینم از گوشتمون. ببینید سینه وسط 2 تیکه کامل. دیگه باقیش کار سختی نیستش، باقیش هیچ کاری نداره. این مرغ دستم در رفتش میافتاد. خب این الان مرغمون و اینم پیازمون. میریم پای قابلمه دیگه. باقیشو ما توی قابلمه درست میکنیم. نیاز به قابلمه داریم که همونجا تفت بدیم و آماده بشه و ظرف زیادی هم کثیف نکنه. خب تقریبا ببینید
من میخوام که این شکلی بشه، یعنی کاملا رنگ بگیره. الان نگاه کنید کاملا رنگ گرفته و آماده شده. من ازشم چشیدم، نمکشم به اندازه است. خب حالا توی این مرحله گردو رو بهش اضافه میکنم. گردو رو اضافه میکنم و یه تفت کوچیکم گردو رو میدم و بعد زعفرونم رو اضافه میکنم. میبینید کفش یک مقداری رنگ گردو تیره تره. فقط این برای همون زمانیه که خاموشش کردم. حرارت مایتابه اینو یک مقداری تغییرش داده. تقریبا این که آماده شد آبو بهش اضافه میکنم و یه تفت کوچیک بهش میدم، چون زمانی که این تفت رو میخوره باعث میشه که این گردو راحت‌تر روغنش رو آزاد بکنه. خیلی ها میگن زعفرون رو تو مرحله آخر باید بهش اضافه بکنی برای اینکه عطر و بوش نره. من میگم اگه زعفرونتون زعفرون خوبی باشه عطر و بوش نمیره. زمانی که از الان بذارم من زعفرون رو با این بزنم قشنگ تو خورد گوشت و مواد میره. خب تو این مرحله من زعفرونم هم اضافه میکنم. اینو نه یه پرس نه دو پرس، شاید باورتون نشه من هر هفته تو مغازم، چون این غذاییه که 4 روز 5 روز هم میتونید نگرش دارید. این یکی از پرفروش‌ترین غذاهام بود تو رستورانم. اینو شما این روشی رو که من براتون درست کردم، اینو من سالها به این شکل درست کردم و همه راضی بودن و ازش جواب گرفتم. خب زعفرونم هم من تو این مرحله بهش اضافه کردم. زعفرون مرحله آخر اضافه کنی اصلا تو تن مرغمون نمیره، تو تن گردومون نمیشینه و فقط یه بو داره، ولی مزهش رو تو غذا نمیتونید حس بکنید. خب این مرحله دیگه مرحله آخرمونه. من از آب داغ هم استفاده نمی کنم روش، از آب یخ هم استفاده نمی کنم. آبی که تو حرارت محیط هستش من بهش اضافه می کنم. حالا براتون سوال میاد چه اندازه ما آب بهش اضافه بکنیم. اینو من یه همش میزنم به این شکل. خب و میذارم این کاملا بپزه. آب باید کاملا روی مرغمون رو بگیره و روی مرغمون آب باید کاملا بشینه، ولی قبل از این یه همه خوب بهش میزنیم که گردوهامون کاملا باز بشه از هم دیگه. اینم ممکنه برای بعضیا سوال بیاد تا حالا درست نکردن این چرا این رنگیه. زمانی که بهش ما رو به انا رو اضافه میکنیم باعث میشه که رنگش تغییر بکنه. من نیاز دارم کمی دیگه آب اضافه بکنم، چون این لیوانم من میخوام بشورم که زعفرونی. خب دقیقاً الان این به صورت کامل این حالا میپزه و لاب میندازه. این الان به صورت کامل الان آماده است، ولی باید درش رو ببندیم با شعله کم به مدت 45 دقیقه بذاریم آرومی قل بخوره. خب توی این مرحله آلو بخارایی من بهش اضافه میکنم. شما یک باری که اضافه کنید تاثیراتش رو میتونید تو فسنجونتون ببینید، ولی من الان شکر و سسم رو اضافه نمی کنم. اینا رو میذارم برای مرحله آخر و وقتی که این کاملا پخت و روغن خودش رو آزاد کرد. حتما فراموش نکنید در ظرفتون رو ببندید و شعله رو من بهتون نشون میدم که روی چه شعله‌ای بذارید. ببینید شعله باید کم کم باشه. بذارید به مدت 45 دقیقه بپزه و قشنگ گل بخوره. خب تقریبا 30-35 دقیقه طول کشید که این به این شکل در اومد و کاملا رنگ زعفرون توش در اومده، عطرش در اومده، بوی گردو بلند شده، یعنی که این غذا کاملا آماده است. خب ولی ما زمان چیکار میکنیم؟ ما زمان نصف میکنیم. حالا الان اگه 30-35 دقیقه این آماده شده، 30-35 دقیقه هم طول میکشه که با
رب انار جا بیفته. من رب انارم هم تو این مرحله بهش اضافه میکنم و شعله هم توجه داشته باشید که شعله رو کم کم بکنید. این واقعا رب انار خوبی بود. من همیشه از رب انار ایرانی استفاده میکنم برای کارم، ولی خب این بار به پیشنهاد همسرم از رب انار خارجی استفاده کردم و اینکه خیلی معرکه و خوش‌طعمه. باورم نمی‌شدش این رب انار به این شکل باشه. رب انارم میخواد بگم از کجا گرفتم. اونایی که تو استرالیا هستن شاید بشناسن. رب انارم از الدی گرفتم. خب با هم زدن من رب انارم داره باز میشه و رنگ غذام داره تغییر میکنه. خب حالا میام سراغ شکرم رو اضافه میکنم بهش و یک قاشق غذاخوری آب لیمو. خب حالا ازش تست میگیرم ببینم آیا این ملس شده یا نه. ولی تا زمانی که تمام رب انار باز نشه کاملا داخل این، حالا یه چیز جالب از رب انار بهتون میگم. رب انار هر مقداری که میجوشه رنگش تیره تر میشه و طعمش متفاوت میشه. شما تو اول زمانی که اینو مخلوط میکنید گول اینو نخورید که این آماده است یا این طعم واقعیه. بعد چند بار بچشینش و ببینید آیا به اون مرحله رسیده که شما میخواید یا نه. الان طعمش عالیه ولی من به این کفایت نمی کنم و دوباره شعله رو کمش میکنم و اجازه میدم بجوشه تا جا بیفته و اون بار براتون دوباره فیلم میگیرم و نشون میدم. خب اومدیم سراغ فسنجونمون. الان تقریبا 1 ساعت و نیم زمان گذشته. اینم فسنجون ماست. ببینید هم رنگ خوبی داره و طعمشو نمیتونم بگم الان بهتون، باید مزه کنم. ببینید کاملا لابدار، مرغا کاملا پخته و آماده سرو کردنه. خب من یه ذره ازش ور میدارم برای امتحان کردن. باورتون نمیشه 90% تأثیر خوشمزه شدن فسنجون به رب انارشه، چون یه حجم زیادی از این رب انار داخل این هست. من رب انارم هم به میلی بهتون میگم 400 میلی گرم من بهش رب انار اضافه کردم. وقتی شیشه‌شو خوندم به اندازه 400 میلی گرم بهش رب انار اضافه کردم و این کاملا جا افتاده و خوب شده. امیدوارم که این فیلمو ببینید و یاد گرفته باشید. من تمام سعیم بر اینه که تمام چیزی رو که در اختیار دارم بهتون یاد بدم و دوست دارم همونجوری که سفره من رنگینه سفره شما هم رنگین باشه. بعضیا فکر میکنن یه سفره رنگین داشتن به پول زیاد خرج کردنه، ولی اصلا به این شکل نیستش. وقتی که ما یه غذا رو با عشق بپزیم مطمئن باشید که با عشق پخته میشه. بعضی حالا فرقی نمیکنه چه زن چه مرد، بعضیا فکر میکنن پختن غذا تو خونه یک وظیفه است، ولی من اصلا به عنوان یه وظیفه نگاه نمیکنم. به عنوان یه عشق، یه مقوله‌ای که باعث خوشحال شدن دیگران میشه بهش نگاه میکنم. ما 2 آشپز بودیم داخل یه مغازه. باورتون نمیشه روزایی که من بودم همه گفتن غذا تو خوشمزه تره. من آشپزی تنها برام یه شغل نبود، یه علاقه بود، یه زندگی بودش. ولی همکار ما با هم دیگه با یه فرمول، با یه انگریدین دقیقاً مشترک کار میکردیم، ولی دستپختمون خیلی متفاوت بود. من آشپزی رو برای خودم و اینکه یه علاقه میدونستم، ولی اون فقط میومد که کار کنه و پول در بیاره. خب امیدوارم که از این فیلمم لذت برده باشید. این فسنجون رو درست کنید، حتما خوشمزه میشه. و در نهایت یه خواهش ازتون دارم. من چنل پرژین کوکینگ کورس رو فقط به درخواست شما درست کردم و اینکه
تصمیم گرفتم فیلم‌های جدید و از صفر، از ابتدای آموزش آشپزی تا انتها که به غذاهای مختلف میرسه براتون بسازم، ولی نیاز دارم که شما حمایتش کنید. اگه انگلیسی تایپ کنید پرژین کوکینگ کورس داخل یوتیوب بالا میاد و من نیاز دارم که شما اونو فالوش بکنید و اگرم تونستید در نهایت فیلم های ما رو تو اپلیکیشن دیگه به اشتراک بذارید. امیدوارم هر جای دنیا که هستید سربلند و سرفراز باشید.